یک بار برای همیشه روزنامه‌های باطلت را چاپ کن تا مردم به باور صبح بیندیشند و عطر دخترکان زمین به چشمان صبح بپاشد. بگذار دختران سوری ترانه بخوانند و با صدای کلثوم دختران عراق زیر طاق کسری به هماغوشی فصل‌ها برسند. یک بار برای همیشه خاورمیانت را دور بریز و در نقشه کودکانت رنگ سفید بپاش تا شکوفه دهد دوباره زمین، تا مردمانی برویند لابلای سینه دخترکان کوچک وحشی در گندمزارها. یک بار برای همیشه مرا ببوس تا بی معادله هستی مرگ را فراموش کنم، گلوله را فراموش کنم و نژاد مادرم را، حتی انفجار اندیشه در مجسمه بودا را. من از تمام تمدن بابل و آکد دستهای تو را برداشتم و لبان تو را که در روز پیانه ترین تاریخ می لرزیدند. دختر ابراهیم، میان سینه‌ات سرزمینی است زنجیر کشیده بر شکوفه های نارنج. بگذار آرام بگیرد زندگی، بگذار آرام بگیرد زندگی. از میان همه ساعتهای جاده ابریشم زیر آفتاب پهن کن زندگیت را تا بوی نم و همخوابگی تو و اندیشت خشک شود. تنها یک بار سلاحت را و روزنامه‌هایت را به بوی نان گندم آغشته کن و مرزهای خودت را بکش
دور تا دور فسیل حوا بگذار تاریخ برای همیشه تمام شود.